خانومه مثل شما.
شیرین آبدار سالم سیختم نیست. این آقا داریم می‌خوره. دیدی بخوریم ما بخوریم بعد. چند تا بدم؟ همین اندازه قرار. یه تو آماده کردیش؟ خودش به شریعتی
تو میشه بیا اینجا خونه ما نگاه میکنم کلر را آباد من یه بزنی دیگه نه عالی بله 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 Amma bari se de banja. Aras bia